بینندگان عزیز جان، شرکت ستیغ فراافق، چه عبارتی ستیغ، یاد شعر سهراب سپهری افتادم. ستیغ سربلند کوه مأوایم، البته سیاوش کسرایی، اشتباه گفتم. عرض کنم که اسم این شرکت یک اسمی که واقعا توش تفکری بوده. ستیغ فراافق شرکتی هست که معاونت توسعه کسب و کار این شرکت جناب آقای امیرعلی تقوی میخوان اون رو به شما معرفی بکنن، توانایی‌هاش، سرمایه انسانی، خدمتش و اینکه چه مجموعه کارهایی رو میتونه ارائه بده در بستر فضای مجازی. جناب آقای تقوی سلام شما و بینندگان گرامی. عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان شما. امیدوارم که همگی در صحت و سلامت باشن. شرکت ستیغ فراافق یک سابقه 17 ساله داره و کور برنامه‌اش، یعنی خدمت شما عرض شود کور بیزینسش تو ICT هست. ICT هست یعنی بستر ارتباطات و فناوری اطلاعات. خدمتتون عرض شود ما برای اپراتورهای تلفن همراه یک سری پروژه های انجام میدیم، پروژه های از جنس TKS. یعنی چی TKS؟ یعنی اینکه ما سایتی رو اپراتورها به ما معرفی میکنن، اون سایت رو میریم تجهیز میکنیم و به صورت ترنکی کلیدش رو در اختیار این اپراتورها قرار میدیم که اپراتورها بیان استفاده بکنن. یک سری اپراتورهایی هست به نام اپراتورهای ثابت یا اپراتورهای فیکس که ما اون اپراتورها هم باهاشون یک سری همکاری‌های دیگه‌ای داریم و یک سری همکاری‌هایی هم داریم در قالب درایو تست که میایم خدمت شما عرض شود و کارهای تست و پوشش دهی رو برای هم اپراتورهای همراهی که خدمت شما گفتم انجام میدیم. اما این یک قسمت از فعالیت‌های شرکت هست. قسمتی که من الان میخوام به شما معرفی کنم و خیلی خود شرکت به اون کار علاقه‌منده و جزء مسئولیت‌های اجتماعی شرکت هم محسوب میشه، مرکز نوآوری صنعتی هست. یک مرکز نوآوری صنعتی داریم به نام مرکز نوآوری صنعتی فراافق داخل شرکت. این مرکز نوآوری یک مدلی توش استفاده میشه به نام مدل استارتاپ استودیو. این مدلی هست که ارتباط بین صنعت و استارتاپ ها رو برقرار میکنه. حالا به چه صورت؟ استارتاپ ها میان و خدمت شما عرض شود معرفی میکنن خودشون رو به ما، ایده هاشون رو میگن. از اون طرف هم صنعت یه نیازمندی هایی داره که اون نیازمندی ها رو خدمت شما عرض شود که میخواد برطرف بشه و اینا میاد معرفی میکنه. ما این استارتاپ ها رو شناسایی میکنیم، میایم بهشون حاکمیت شرکتی میدیم، براشون جذب سرمایه انجام میدیم، یعنی میایم براشون سرمایه جذب میکنیم و خدمت شما عرض شود که به صنعت معرفیش میکنیم بنابر نیازمندی که صنعت به ما معرفی کرده. یه مثال کاربردیشو میتونید بگید؟ یه اقدامی که در این زمینه خدمت شما عرض شود که مثلا سازمان اتکا که حالا شاید همه بشناسن یک پروژه‌ای داره، یک پروژه‌ای داره به عنوان پروژه از مزرعه تا سفره. خب در واقع از تولید به مصرف. از تولید به مصرف. توی این پروژه میخواد هوشمندسازی و ساری و جاری کنه. خب یعنی مثلا یکی از پروژه‌های هوشمندسازیش فروشگاه‌های بدون فروشنده است. یعنی شما بیاید داخل فروشگاه دیگه فروشنده‌ای نبینید، همه چی به صورت هوشمند انتخاب بکنی و فعالیتت رو انجام بدی و از فروشگاه بری بیرون. خصوصا که این روزها همچین فروشگاه زنجیره‌ای خیلی هوادار پیدا کردن و مشتریان زیادی دارن و ازدحام و شلوغی باعث ایجاد مزاحمت. بله قطعا همین جوریه. به هر حال پروژه‌های هوشمندسازی پروژه‌هایی که توی کشور ما تازه داره پا میگیره، جون میگیره، بهش اهمیت داده میشن و شهر هوشمند هم یکی از پروژه‌های ملیه که توی همچین موردی که الان اشاره کردین اون کسی که الان جایگاه استارتاپی داره چه کسیه؟ کسیه که میاد الان مدل میده که ما چیکار کنیم این فروشگاه به صورت هوشمند در اختیار مشتریان قرار بده. یک سری الان استارتاپ ها هستن در حال فعالیت تو حوزه الکترونیک و میکرو الکترونیک. خب دارن فعالیت میکنن. اینها جاهایی هستن مثل دانشگاه تهران، مثل دانشگاه شریف یا اصلا نه شرکت خصوصی. یک سری شرکت‌های خصوصی کوچیک هستن. اینها رو ما میریم شناسایی میکنیم، یعنی تیم شرکت ستیغ فراافق، تیم مرکز نوآوری اینها رو میرن شناسایی میکنن. یک رویدادی داریم به نام رویداد ملی ملا صدرا. سالانه این رویداد برگزار میشه در 1 و 2 خرداد ماه. صحیح. یعنی در روز تولد ملا صدرا. خب
این رویداد فراخوان میده، نیازهای صنعت رو میگیره اعلام میکنه، یعنی توی وبسایت شرکت ما اعلام میشه، فراخوان میشه. شرکت هایی که دارن کار استارتاپی میکنن همه میان فرم پر میکنن، توی این رویداد شرکت میکنن و از طریق این رویداد شناسایی میکنن. اونجاست که ما دست اینا رو میذاریم تو دست صنعت. یکی از پروژه‌هایی که شما برای مثال فرمودید همین پروژه هوشمندسازی است که توی سازمان اتکا میخواد انجام بشه و حالا پروژه‌های دیگه، چون شما مثال فرمودین من این پروژه رو خدمتتون عرض کردم. مهم میتونه باشه. یعنی شما نیروی نیازمند به کار رو که تفکر داره و تخصص داره وصل میکنی به نیروی سرمایه‌داری که ممکنه تخصص نداشته باشه و نیاز به تفکر آفرینان داره. مرتبط کردن اینا خیلی مهمه. امیدوارم حالا الان مثالی که شما گفتی چرخه تجاری بود و فروشگاهی مثل اتکا، امیدوارم به مثالهایی برسیم که مثلا خودروسازان یا کارخانجات مادر کشورمون رو وصل کردیم به نیروهای متفکری که میتونن برای اونها مسئله‌های جدید کاری رو ایجاد بکنن. بله البته اونها هم هستن و ما از اونها هم یه سری نیازمندی داریم. مثلا ایران خودرو برای خودروی دنا یک سری سنسور لازم داره که سنسور تصادف است با عابر پیاده. این رو به صورت یک نیاز مطرح کرده که کسایی که تو کشور دانش بنیان هست میخوان اینو بدن. این هم اتفاقا توی رویداد ملی ملا صدرا اومد و مطرح شد و یک سری شرکت هم مثل طرحهایی دادن. حالا باید ببینیم که در آینده چه اتفاقاتی میفته.